شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگوی دروز دوران شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگوی دروز دوران حرفی بدش نگوی دروز دوران مسلمانان bu dil zamanı Ziba yari khud gashtan natana ilaha khane-i zalim bisuzad habaram mebaram khana ba khana ilaha khane-i zalim bisuzad habaram mebaram khana ba khana شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگویه دروز دوران شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگویه دروز دوران حرفی بدش نگویه دروز دوران مسلمانان بودی ندین زمانه کسی با یاری خود گشتن نتانه مسلمانان بودی ندین زمانه کسی با یاری خود گشتن نتانه الها خانه دشمن بیسوزن خبرم برد خانه نخانه الها خانه ظالم بیسوزن خبرم برد خانه نخانه شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگویه دروز دوران شرشر بارانی توی دادر جانه حرفی بدش نگویه دروز دوران حرفی بدش نگویه دروز دوران زیده باشه رفته تو تیدش میبریم نه تو تیدش میبریم نه تیدش میبریم نه تو تیدش میبریم به گفتگویش میبریم پیش ایشویش میبریم به گفتگویش میبریم خانه ایشویش میبریم تو تیدش میبریم نه تو تیدش میبریم نه تیدش میبریم نه تو تیدش میبریم به گفتگویش میبریم و خانه ایشویش میبریم به گفتگویش میبریم و خانه ایشویش میبریم شما تگیسی بایی قطار آمده بچه بازار تگیسی بایی قطار آمده بچه بازار ستون روی چند بود مایی شد نیستم میرود ستون روی چند کار مایی شد نیستم میرود جان که دو تیدش میبریم نه دو تیدش میبریم تیدش میبریم نه تو تیدش میبریم به گفتگویش میبریم پیش ایشویش میبریم به گفتگویش میبریم خانه ایشویش میبریم به تو تیدش میبریم یه تو تیدش میبریم تیدش میبریم یه تو تیدش میبریم به گفتگویش میبریم
یش میبریم راشدش و یش میبریم به گفت و گویش میبریم شکی خوش دامنش بره مبارک شود بار دیگر خوش آمدتون مرحبا صدر اعظم کیست؟ برنده مرحبا امید جان دادر عزیزی ما باور کنید ما خیال کردیم تا حاضر این که از عینی باشم در تمام معرکای ناحیه عینی فعال باور کنید هر یک فرزند دیار از ناحیه از دیار خودش بیرون آبرو که گرفت این نه تنها آبروی خودش است بلکه آبروی فرزند دیار است آبروی دیار است ما اگر ملال شما باشد اگر یک قرصک برایم خیلی فرزندای دیار شما فرزندای من حاضر صنعتکار نبودم موسفید پدر رحمتی در کارخانه معدن تازه‌کنی تیلا تازه‌کنی ترار پنجکین کار میکردن او وقتا افتابوز بود راه بیزه بود لیکن برای امکان شما فرزندای مردمی با آب و رومن برای امکان فرزندای دیار دستگیری کنید خدا کند نه تنها در دوران عینی و پنجکین بلکه در تاجیکستان مشهور شما زنده باشید بار دیگر یک قرصک دیگر برای فرزندای دیار زنده باشید میجون مرحبا هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. السلام علیکم همدیاران مهمانان عزیز با درگاه اویله سپان خلوفا و بیگم خلوفا خوش آمدید خیر و مقدم میگم از فرصتی مناسب استفاده برده این شاه بچه این عروسی نازنین را تبریک و مبارکباد گفته برای شما تمام خوشی های زندگی بخت سفید آرزو میکنم خداوند در آینده فرزندهای قلت العین نصیبتان گردد من امروز در خدمت شما برنده بلاکر نوار برداره که تمام کوه ها رفته تا بوسپای نوری زبط کرگی تمام موسفید های گذشته زبط کرگی در رکلامه هاش هست یک جوان برنده که من تعریفش کرن فروزان در خدمت شما من صنعتکار یکی از آوازخانه های بلبلی وادی زرافشان فروزان با سرودهای نوشان تابی شما را بالیده میگرداند. من این شب در خدمت شما فروزان امید جان مرحبا جان عزیز خوش آمدید و دیاری مهمان پروری ما از حدی بد زیاد تعریف کردید یک جهان تشکر اکو جان اولا میگویم برای نان مردم خوردن میگن دندان آهنین لازم است همین دندان آهنین را میده میده شینانیدید صاحب این گونه دندان شدید اکا یکان وقت سرتان خم نباشد آب و رویتان از این هم بلندتر و بلندتر پرواز کرده باشد انا همین روز همین مخلصان شما را گوش میکنند یک جهان تشکر سری ما خاک قدم های شما اکا جان یک جهان تشکر. السلام علیکم دوستان عزیز همدهگان گرامی دوستان به نهایت قدردانی ما من اولا سر نزد هر یک و یک شما فرود میبیارم که قدر میکنید حرمت و احترام میکنید ارج گذاری میکنید به حد میندار هستم و خداوند یک و یگانه شاهد است هر یک و یک شما را دوست میداریم به خاطر که انسانیت چیز قیمت است میگویند بنش آب زرفشانم و دل از خاکی خطلانم دل از لعل بدخشانم سراپا از حصار و رشت و وخشانم نوای سوخ دارد نغمه در جانم بقا میخواهمت ای تاجیکستانم بقا میخواهمت ای تاجیکستانم تویداران نزدی مهمانانتان سر بر فرود آورده‌ام شادی و بخت و سعادت را به خود آورده‌ام از دیار رودکی اسباب عود آورده‌ام
تحفه تویانه گویان چند سرود آورده‌ام. امروز هر یک و یکی ما و شما به درگاهی بابای سبحانقل، ابیره بابای سبحانقل یک دسترخوان مراد گستردند که یک و یکی ما را خرسند کرده باشند. باور کنید همین 2 روز 3 روز باز همه که خوبی صحت نرفتند که باد و هوا چی می شود، توی من چی می شود. انا امروز شکری پروردگار یکتا باد و هوا هم خوب، انا حافظان ممتاز هم در خدمت ما و شما هستند. مهمان ها از راه های دور و نزدیک آمدگی هستند، از ملک ختلان آمدند، از حصار و از بدخشان آمدند. بهر تبریکی داماد و عروس از دوشنبه پای تختی تاجیکستان آمدند. مهمانان عزیز و گرامی خوش آمدید. سخن را به درازا نمیکشیم. من البته باوری کامل دارم که شما تشنه سرودهای دلنشین و جانفزای فروزان با مطوف هستید. البته هر کی مهمان را بروی تازه دید از خدا الطافی به اندازه دید. هر کی مهمان را گرامی میکند کوشش در نیکنامی میکند. معرفت داری گیره بر زر مبند، گر رسد مهمان برویش در مبند. صدا میدهد صدای خوشآواز فروزان با مطوف حافظ دیار، معرفگری 2 ناحیه بزرگ عینی و پنجکین در وادی زرافشان آوازدار. اکا خوش آمدید، نور دیده و تاج سر قدماتم حسنات. اکای حکمت الله از دهه نودانک باوری کامل دارم که نیمی همین مخلصا برای اکای حکمت به حرمت اکای حکمت الله آمدگی هستند. یک جهان تشکر اکا جان. اکای حسین جان دستان درد نبیند. مهمانای عزیز خوش آمدیدون. نوبت به شما داده می شود. همین صحنه ما را زید دید. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، به نام آن خدایی که جان آفرید، سخن گفتن در زبان خود. نشستم از نام خودم، از نام صنعتکاران، از نام مردم دهه در خصوصا از نام صاحب جشن و اهل نشست و اهل مهمانان، با آن یار و رفیقانی که برای عزت و حرمت دسترخوان همین خاندان قدم رنجه نمودید خوش آمدید میگویم. خدا کند که بدترین روزی مردم همین دیار با مانند همین روز توی شود، خرسندی شود. در روزی توی فرزنداتان و بیرهاتان آمده خدمت کنید. و امروز که روزی وصل است، روزی وصال است. 2 نوجوان 2 دل داده با حیات مستقلانه قدم‌های نخستین خود را گذاشته هستند. برای هر دوی شما تمام خوشی زندگی را تمنا میکنیم و به درگاه خدای متعال آرزومندیم که تا آخر حیات جفتی مواظب باشید. از شما فرزنده به دنیا بیاد، نامبردار و آبروبرداری پدر مادر و آبروبرداری چنین دیاری زیبا منظر گردد. الا یاران شما را وقت نیکو همسفر بادا، شبی فردایتان روشن‌تر از نوری سحر بادا. عروسی در حیات آدمی یک بار می آید از این رو، جشن استقبالتان پرجوشتر بادا. و برای مهمان نوازی، برای قدرانی های مردمی همین دیار بسیار بی‌ندار هستیم، از خرد تا کلانه. و خواهش میکنم یک قرصک بلند میزنیم برای شب و روز برای مردم همین دیار. 1000 رحمت. من آمد به جای خود نشینه سروده و برای شما سرودها هر دوشم خواهشی.